خرد زیرکی در خانه شد. موش خرد زیرکی در خانه شد. خانه از دیدار او ویرانه شد. از در و دیوار پایین می پرید، از شکافی در شکافی می جهید. می جهید این سو و آن سو می نمود، رخرخی می کرد و درزی می گشود. مست باده بس که جولان داده بود، فضلش هر گوشه‌ای افتاده بود. موش می شد پشت تاج تخت خواب، ما به دنبالش میان رخت خواب. موش بود و موشیش بسیار بود، گاه پنهان می شد و بیدار بود. برده بود از سر خور و خواب همه، اصل مطلب جنگ اعصاب همه. در بن هر کیسه در کنکاش بود، چند روز این چنین عیاش بود. تا که این مشکل گشودم با سری، گفت فوراً چسب موشی میخری. چسب را بر روی سطحی میزنی، طعمه ای در آن وسط میافکنی. در هوای طعمه موش آید به پیش، چسب بر پا میزند با دست خویش. این بگفت و من بدان عامل شدم، دام کشته در پی حاصل شدم. موش دید از دور مهمانی شده، خوان رحمت بر وی ارزانی شده. پیش خود گفتا که ای موش دلیر، خانه‌ات آباد دامانت پنیر. گربه تو پیش حجله کشته است، رأی صاحب خانم برگشته است. شیوه همزیستی را برگزید، بوالعجب‌ها از بشر باید پرید. جست و خورد و آن شکم را سیر کرد، رفت تا خیزی بگیرد گیر کرد. ناگهان آن بخت را برگشته دید، چسب ها در دست و پا آغشته دید. زجه میزد چسب ها را وا کنید، این تن آلوده را احیا کنید. لیک کار از این پشیمانی گذشت، جان با ارزش فدای طعمه گشت. هر که خشتی روی دنیا چیده است، چسب ها در دست و پا چسبیده است. ما چو آن موشیم و دنیا چسبناک، طعمه ها بسیار خوش نقشند و پاک. لیک مغز طعمه آب افتاده است، روح را انا الیه گفته است. مطربان در کار و ما بی جنب و جوش، چسب ها را وا کنیم از چشم و گوش. وا کنیم این بندهای زر خرید، پای در گل رفته را باید برید. هر که چسب پای خود را باز کرد، با ملائک یک نفس پرواز کرد. وان که با چسبید پایش خو گرفت، عالمی در باخته لولو گرفت. بسیار عالی، بسیار لذت بردم.